در حالی که حملات روسیه به مناطق مختلف اوکراین ادامه دارد، مقامات اوکراینی از دفع حمله ها در مناطق شرقی خبر می دهند. با توجه به تداوم حملات روسها به شهر بندری ماریوپول و تمرکز روسها برای تصرف کامل این شهر، تلاش های داخلی و بین المللی برای خروج افراد پناه گرفته در کارخانه فولاد آزوفسال، آخرین پناهگاه نیروهای مقاومت اوکراین و چند صد تن از غیر نظامیان همچنان ادامه دارد. افشار سیگارچی در اینجا استودیو با ماست تا مروری داشته باشه بر آخرین خبرها از جنگ اوکراین. افشار. بله آریا، همونطور که در روزها و بخش‌های قبلی هم اشاره کردم، روسیه در تلاش برای تصرف شرق اوکراین که اکنون هدف اصلی اونها در جنگ نیرو جمع‌آوری کرده، به نظر میرسه که ارتش روسیه قصد داره با پیشروی از چندین جهت، از جمله از جنوب ایزیوم و از شمال از دونسک، نیروهای اوکراینی رو در منطقه دونباس محاصره کنه. به گفته تحلیلگران نظامی، در حالی که در روزهای اخیر درگیری در سراسر شرق ادامه داشته، ارتش روسیه هنوز یک حمله زمینی گسترده در دونباس رو آغاز نکرده و پیشرفتاش تا کنون محدود بوده. روسیه گام‌های اولیه رو برداشته، از جمله حملات موشکی، رگبار توپخانه‌های دوربرد و یگان‌های کوچکی که دفاع اوکراین رو بررسی می‌کنه که ممکنه زمینه‌ها رو برای یک فشار گسترده‌تر فراهم کنه. به گفته صاحب نظران، تا کنون هیچ یک از طرفین این جنگ برتری واضحی ندارن. تحقیقات پیرامون بحث جنایات جنگی در تهاجم روسیه به اوکراین هم خبرهایی ازش اومده. در آخرین خبر، کمیسیون هلسینکی کنگره ایالات متحده یک جلسه استماع در مورد جنایات جنگی روسیه در اوکراین برگزار کرده. ویندیکتوا، دادستان اوکراین، روز پنجشنبه در بیانیه‌ای در فیسبوک گفته که در جلسات کمیسیون هلسینکی درباره جنایات جنگی ادعای روسیه در اوکراین شهادت داده. دادستان کل اوکراین مدعی شد که ارتش روسیه در 70 روز جنگ با کشتن 9800 نفر جنایت جنگی مرتکب شده و افزود که رفع انسداد ماریوپول و پایان اشغال سرزمین‌ها پرونده‌های وحشتناک‌تری رو در مورد جنایات جنگی روسیه باز خواهد کرد. در مورد آنچه که در ماریوپول می‌گذره و به خصوص در کارخانه فولاد آزوفسال هم بگم که یک افسر اوکراینی که دفاع از آخرین سنگر شهر استراتژیک ماریوپول رو رهبری می‌کنه، از جامعه جهانی خواسته که فشار به روسیه رو بیشتر کنه تا اجازه تخلیه غیر نظامیان و سربازان مجروح رو بده. صدها سرباز اوکراینی در سنگرهای زیرزمینی کارخانه فولاد محبوس شدند که بسیاری از اونها زخمی هستند. سروان پالامار، معاون فرمانده هنگ آزوف اوکراین، روز پنجشنبه در بیانیه ویدئویی از سنگرهای کارخانه فولاد گفت که سربازان مجروح شده به دلیل عدم درمان مناسب در حال مرگ هستند. در بخش دیگر اشاره کنم در گزارش پایانی که شبکه خبری CNN هم با انتشار تصاویری گفته که نیروهای روسی تجهیزات کشاورزی و هزاران تن غلات رو از کشاورزان اوکراینی در مناطقی که اشغال کردن می‌دزدن و همچنین مکان‌های نگهداری مواد غذایی رو با توپخانه هدف قرار میدن. به گفته این منابع، این اقدامات در هفته اخیر شتاب گرفته، چرا که واحدهای روسی کنترل خودشون رو بر بخش‌هایی از مناطق کشاورزی غنی خرسون و زاپروژیا در جنوب اوکراین تشدید کردن. عملیات کاشت در بسیاری از مناطق از اون زمان، یعنی از آغاز جنگ و تصرف اونها توسط روس‌ها، مختل یا رها شده. اقدامات نیروهای روسی ممکنه که محصول امسال یکی از مهمترین کشورهای تولید کننده غلات جهان رو تهدید کنه.